بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. صلوات بقين اللهم صل على محمد وآل محمد. إلهي بحق محمد وأنت المحمود. آمين. يا الله بحق علي وأنت الأعلى. آمين. إلهي بحق فاطمة وأنت فاطر السماوات والأرض. آمين. يا الله بحق حسن وأنت المحسن. آمين. يا الله بحق حسين. آمين. يا الله بحق حسين وأنت قديم الإحسان. خدا بحق أولاد الحسين. يا الله بحق أنصار الحسين بحق أصحاب الحسين. خدای ماجد امام باره ما را در پناه خود حفظ فرما. کار امام باره و ماجد ما را به درستی به جان جوری وقت خوشی به سر برسانید. بین این مردم ما اتفاق محبت و قوت برادری عطا فرما. بی اتفاقی ها را دور فرما. خدا از شر منافقین و دشمن این مردم ما را این مردم غریب ما را نجات عطا فرما. خدا پروردگار عالم هر کسی که در نابودی از این مردم است در بی اتفاقی از این مردم است اول هدایت کن. اگر قابل هدایت نیست نابود کن. به حق اللهم صل علی محمد و آل محمد.